به نام خداوند بخشنده و مهربان و بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان گرامی، دیروزها ما همگی شاهد حادثه مدهشی بودیم. دیدیم که پدر با دست خود فرزند خود را به قتل رسانید. حادثه خیلی مؤثر بود. بعضی از کاربران می نوشتند که من بعد دیدن این صحنه 2 ساعت به ایست گریستم. دیگری می گفت خواب از چشمم پرید تا صبح خواب کردن نتوانستم. بله، حادثه خیلی حادثه مدهش بود. حادثه بیانگری بیخبری برخی پدران را از اصول تربیت، از فهم و دانش، از قانون و قاعده به وایه رسانیدن فرزند خبر میداد. چون این پدران شاید کم نیستند در جامعه تاجیک. بله، کار تا اینجا نمی رسد که فرزند خود را قتل کنند، اما مانند به این حادثه زیاد است. در جامعه تاجیک آنگونه که شکایت ها دیده می شود، بیخبری از اصول تربیت، بیخبری از قانون و قواعد تعلیم و تربیت فرزند دیده می شود. متاسفانه گاه والدین اگر خود فرزند را، جسمی او را، جانی او را به قتل نرسانند، جانی او را از تنش جدا هم نکنند، قتل معنوی میکنند. معنویات فرزند را، روحیه فرزند را، آرزو و آمال و هوس‌های فرزند را شاید که به دست خود قتل میکنند. بنابراین باید در تربیت فرزند گفته ها زیاد باشد، درس ها گفته شود، کتاب ها نوشته شود و باید پدر و مادری که رو به این مسئولیت می نهند، حتی جوانانی که رو به ازدواج می آرند، باید این موضوع را بخوانند و این مهارت را و این صنعت را کسب کنند. تربیت فرزند کاری سهل و ساده نیست، صنعت است، مهارت است. مثل دیگر مهارت ها باید آن را کسب کرد. دوستان عزیز، فرزند از بزرگترین نعمت های الهی است. نفرانی که خداوند نعمت را برایشان ارزانی داده، یک بار به کسانی که از این نعمت محروم است بنگرند. چقدر سفرها میکنند، چقدر بیمارخانه ها مراجعت میکنند، چقدر انواع علاج و طبابت ها را به کار میبرند تا فرزند یابند. اما عده دیگری خداوند این نعمت را برایشان ارزانی داشته، اما قدر این نعمت را نمیدانند. فرزند صرف نظر پسر است یا دختر، نعمت بزرگ الهی است، زینت حیات دنیاست، عمر دوباره والدین است و از جمله چیزهایی است که بعد سر انسان برای او مایه رسیدن اجر و ثواب می‌گردد. پیامبر صلی الله علیه و سلم هنگامی که بعضی چیزهایی را که بعد مرگ انسان فایدهش به او میرسد را نامبر کردن، از جمله گفتن او ولد صالح یدعو له، یا فرزند صالحی که برای پدر و مادرش دعا کند. دوستان عزیز، هر والدینی را اگر بپرسیم، ولی آرزو دارند، تمنا دارند که فرزندشان صالح و نیک نام و خوش اخلاق باشد. این آرزو را هر پدر و مادری دارد، این تمنا را هر والدینی دارد. اما باید دانیم که خوب شدن فرزند، خوش اخلاق شدن فرزند، صالح شدن فرزند به تمنا و آرزو کردن نیست، بلکه عمل میخواهد، جهد میخواهد، زحمت میخواهد، سعی و تلاش زیاد میخواهد. و این تلاش و سعی و زحمت کاری نافله نیست، اختیاری نیست که اگر خواهیم بکنیم و اگر خواهیم نه، بلکه فریضه الهی است که بر ذمه پدر و مادر خداوند واگذار کرده. پدر و مادر را به این مسئولیت دار نموده. خداوند عزوجل در قرآن عظیم شان فرموده: یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا. ای کسانی که ایمان آورده اید، خود و خاندان خود را از آتش جهنم نگه دارید. مفسران گفتن، از جمله ابن عباس و دیگر مفسران صحابگان و تابعیان گفتن معنای از آتش نگه داشتن که خدا امر کرده علموهم و ادبوهم، با آنان علم و دانش آموزید، با آنان ادب یاد دهید، آنها را به راه صلاح راه رو سازید. تربیت فرزند کاری معمولی همه روزه نیست، یعنی کاری عادت شده ای که مثل که هر صبح میخیزیم، چای سحر می نوشیم، لباس می پوشیم، کارخانه می رویم یا بازار می رویم. این گونه باید یک کار علاوگی دیگری نیست در ردیف کارهای همه روزه، یعنی به فرزند چیز یاد دادن،
یا فرزند را از چیزی باز داشتن. نه، این کاری معمولی عادی نه، بلکه فرضی همه روزه والدین است. آنگونه که 5 وقت نمازش را باید مسلمان خواند، باید به فرزندش هر روزه ادبی نوی، اخلاق خوش دیگری آموزد و از چیزی بدی او را باز دارد و دانشی تازه به ذهن او وارد سازد، او را چیزی تعلیم دهد. یک حسی که می باید در والدین در ادای این وظیفه باید زنده باشد، حس این است که این کار عبادت است. وقتا پدر و مادر داند که تربیت کردن فرزند عبادت است، آنگونه که ذکر میکند، آنگونه که تلاوت قرآن میکند، آنگونه که نماز شب میخواند، فرزند را صلاح و تقوا آموختن، اخلاق نکو یاد دادن، احترام و نظافت و نزاکت و عفت و آداب و اخلاقیات دادن، این خود عبادت است. بیایید در این نشست امروز با یک چند قاعده اساسی در مورد تربیت فرزند آشنا شویم تا به خطاها در این کار خیلی نازک راه ندهیم. اولین قاعده در تربیت فرزند، اولین قانون در تربیت فرزندان طفلان این است که پدر و مادر صفحه سفید ذهن و قلب فرزند را به چیزهای خوب پر کنند. اولین چیزی که به فرزند یاد میدهند چیزی حلال، سخن نیک، سخن پاکیزه باشد، چون که ذهن فرزند مثل صفحه سفید پاکیزه است، قلب او نیز چنین است. باید در این صفحه سخنان نیک نقش کرد و ذهن کودک اونچه که در آن نقش می شود باقی می ماند. بعضی والدین در روزهای نخست به فرزند دشنام یاد می دهند مثلا، خیلی عادت زشت است. اولین سخن باید که به فرزند یاد داده می شود این نام خدا باید باشد، کلمه لا اله الا الله باشد، بسم الله باشد، کلمه های خوش، کلمه های ذکر باید باشد. حکمت از اینکه در گوش نوزاد از آن داده می شود که پیامبر صلی الله علیه و سلم آنگونه که در احادیث صحیح آمده بر گوش نبیرگان خود از آن گفتند و این سنتی باقی است در شریعت اسلام. حکمت از این اذان این است که در گوش فرزند اولین صدایی که می درآید نام خدا باشد تا شیطان از وجود او دور رود و شیطان به او تأثیر منفی نرساند. امام ابن ابی شیبه در مصنف خود که کتاب حدیثی معروف است آورده که كانوا يستحبون ان يلقنوا الصلاة ويعرب اول ما يتكلم يقول لا اله الا الله 7 مرات فيكون ذلك اول شيء يتكلم به. صحابگان و تابعیان چنین بودند، دوست می داشتند که فرزند در نخستین روزهایی که حرکت می آموزد، به پا می خیزد، نماز را یاد گیرد. البته کودک به خواندن نماز مکلف نیست، اما از خردی به خاطر عادت کردن به این حرکت هایی که آینده عبادت می کند، حرکت هایی که پیش خالقش می ایستد و اولین سخنی که به او یاد می دادن لا اله الا الله 7 بار به او تلقین می کردن تا اولین سخنی که فرزند به زبان می آورد همین باشد. بله، فرزند امانت بزرگ است، مسئولیت بزرگ است و پدر و مادر بودن چه برای مرد و چه برای زن وظیفه خیلی پرمسئولیت است. از هر وظیفه و منصب دیگر مسئولیتش بیشتر است، چون که فرزند یا اجر و ثواب بر صفحه والدینش اضافه می کند یا جرم و جنایت او به گردن والدینش بار کرده می شود اگر کوتاهی کرده باشند. قاعده دیگر در تربیت فرزند این است که هیچ فرزندی را بر دیگری برتری نباید بخشید. به همین خاطر از نگاه فقه عدالت میان فرزندان واجب است. یعنی اگر پدر به یک فرزندش چیزی میخرد باید فرزندان دیگر را نیز به اینابت گیرد. خود همان چیز را یا چیزی دیگری در وقت دیگری باید به دیگری البته فراهم کند، تحفه کند. نباید یکی را برتر، نه در دوستداری و نه در هدیه و این چیزها، نه در مسئله معنوی محبت، نه در مسئله مادیات. و این قصه حضرت یوسف بهترین درس است، چون که وقتی حضرت یعقوب محبت بیشتر نسبت یوسف اظهار کرد، این سبب دشمنی و عداوت دیگر برادران نسبت یوسف گشت و این
حادثه ای که اون جنایتی که نسبت برادرانشان مرتکب گشتند. بنابراین والدین میباید فرزندان را به تعبیر تاجیکی به یک چشم نگرند تا بین آنها عداوت و کینه به وجود نآید. قاعده دیگری تربیت این است که پدر و مادر نمونه نیک باشند. میتوان گفت این قاعده مهمترین قاعده در تربیت است، چون که فرزندان نه به گفته های ما پدر و مادران بلکه به کرده های ما مینگرند. بیشتر به ما مینگرند که ما چی کار میکنیم، نه اینکه ما چی میگوییم. فعل رجل فی الف رجل خیر من قول الف رجل فی رجل میگن، یعنی رفتار یک نفر به 1000 کس تأثیرش بیشتر است از گفته 1000 کس به یک کس. پس پدر و مادری که چیزی میخواهند از فرزندشان خوبی ببینند باید اون خوبی را خود اولا عملی نمایند، تطبیق نمایند، در عائله جاری نمایند عادت نیک را خودشان پدر و مادر. سپس فرزندان به آنها تقلید میکنند، پیروی آنها میکنند. اما پدر و مادر در دیگر گوشه باشند، در دیگر وادی باشند، به هر کار دست زنند و فرزند را نصیحت کنند، البته این نصیحت سودی ندارد. پدر مثلا خودش سیگار کشد بیاد پسرم سیگار مکش، پدر خودش ناز کشد بیاد که فرزندم تو ناز نکش، پدر دروغ گوید فرزندش گوید پسرم تو راست کو، البته که سخنش اثر ندارد. میباید خودش اولا قدوه یعنی نمونه نیک باشد، سپس فرزند به اختیار حتی اگرم به او چیزی نگوید به پدرش تقلید میکند، پیروی میکند. بنابراین باید والدین نمونه نیک پیش چشم فرزندان باشند. قاعده دیگری تربیوی این است که تربیت باید به رفق و نرمی باشد، به مهربانی باشد، نه به درشتی. مثل این پدری که در این حادثه وحشیانه این فرزند خود را به قتل رسانیده، قتل عادی هم نه، یعنی به یک صورت وحشی. چرا؟ چون که در دل او رحم نبوده، چون که در اسلوب تربیه او رفق نبوده، نرمی نبوده. آنچه که دین ما اسلام، آنچه که پیامبر ما صلی الله علیه و سلم ما را به آن امر کرده، ما کان الرفق فی شیء الا زانه و ما نزع من شیء الا شانه، میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح. رفق و نرمی در هر کاری که باشد آن کار خوب است و زیباست، ثمره میدهد، نتیجه میدهد. اما در هر کاری که رفق و نرمی نباشد فایده ندارد، بی ثمر است، آن کار نامقبول است. در حدیث دیگری که آن را امام بخاری روایت کردند پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند ان الله یحب الرفق فی الامر کله، خداوند عزوجل نرمی رو در هر کاری دوست می‌دارد، البته در کار تربیت و تعلیم فرزند نیز که اینجا طفل نیاز به رفق و نرمی بیشتر نیاز دارد، محتاج است. یعنی در مسئله تربیت فرزند باید نرمی خیلی به نوبت گرفته شود، خاصتا وقتی که فرزند دختر باشد. دختر را باید به لطافت و نزاکت تربیت کرد، به مهربانی، به محبت، به احترام. شریعت ما شخصی که در حالت غضب قرار میگیرد را منع کرده که حکم برآورد. تصرف او تصرف نامقبول است میگوید، چه قاضی است، چه حاکم است، چه میان دو کس صلح انداختنی است. وقتی که در حالت غضب است میگوید تصمیم مگیر. کجا که نفری در حالت غضب خواهد فرزندش را اصلاح کند، نه، بگذار حالت غضب سپری شود، در حالت آرامی قرار گیرد، سپس به کار تربیت دست زند که کار تربیت کاری مرکب است، کاری دشوار است. در حالت غضب مقصد این است که غضب خود را بالای سر فرزند فرو ریزد، خشم خود را خالی کند. این نوع تربیت، این نوع راهنمایی سودی ندارد. قانون دیگری تربیوی قانون پرهیز کردن از زدن است، یعنی عقوبت بدنی. ولی در شریعت اسلامی زدن در حالت مخصوص با اندازه مخصوص در جای مخصوص اجازه شده، یا هم بعد استفاده همه اسلوب های دیگر پیش از ضرب همه اسلوب ها را باید پدر و مادر استفاده برند. اگر کار ندهد به تهدید به ضرب کنند که اگر چنین کنی میزنیم، اگر هم تهدیدم سود نکرد سپس زدن یعنی آخرین دوا. آنگونه که طبیب همه دواها را استفاده میبرد، دیگر هیچ دوایی به کار نمی رود، فایده نمی کند، سپس یک دوای خیلی تلخی دارد، اون رو باید به کار برد. زدن می باید به یک چیزی، ابن عباس میگه به مسواک زند، مثلا یک خیمچه خیلی خرد و در یک جا میگن فقها 3 مراتب نزند، در رو اصلا نباید زند، رو جای زدن نیست، یا اندامهای حساس فرزند جای زدن نیست.
میباید در یک جا 3 مراتب نزند پی هم. ضرب غیر مبرح میگن به اصطلاح فقهی، یعنی زدن که اثر نگذارد، یعنی مجروح نکند کودک را. یعنی ضرب تعذیب لا ضرب تعذیب میگن فقها، زدن به خاطر ادب دادن است نه به خاطر عذاب دادن. مقصد اگر از زدن عذاب دادن کودک باشد، اصلا این زدن به سود کودک نیست. کودک را برعکس در کودک عقده نفسی ایجاد میکند. کودک دیگر یعنی بی تربیت تر می شود. به عبارت دیگر والدین زیاد زدن را وقتا از حد زیاد استفاده میکنند، به مورد استفاده میکنند، فرزندانشان بد اخلاق تر می شوند. چون بزرگ می شوند خیلی فرزندان درشت می شوند. در خردی بله تا حدی از پدر می ترسند، با خوف و با ترس بزرگ می شوند. اما همین که کمی از عمر نورسی می برایند، دیگر نه پدر را گوش میکنند، نه بابا را، نه عمک را، نه کسی دیگر را. یک جوانان خیلی درشت می شوند و اون قصدی که در خردی آنها زیر زر بلد ظلم دیدن از کسان دیگر میخوان آن ظلم را یعنی ستانند. این خطر دارد. بنابراین می باید پدر و مادر درباره تربیت فرزند بخوانند. باید پدر و مادری با فرهنگ باشند و زدن راه حل نیست. اولا همه اسلوب های دیگری، 10 اسلوب دیگر است که آن را باید استفاده برد و اگر آنها استفاده برده شود در 99% حالت ها اصلا نیاز به زدن نمیماند. اما پدر و مادری که از فرهنگ تربیت آگاه نباشند، اولین اسلوبی که باید استفاده برند این زدن را استفاده میکنند. اولین اسلوبی که در ذهنشان می آید این زدن است. این غلط است دوستان عزیز. با امید تربیت نیکی فرزندان و با امید جامعه سالم، جامعه که در آن محبت و رفق و نرمی حکم فرما باشد و چون حادثه‌ای که رخ داد، چون حادثه را اصلا دیگر دیده نشود. در حفظ و امان خداوند باشید.